به همه شما همراهان کانال تنتنانی وقتتون بخیر. کیا دهنشون بوی بد میده؟ گاهن برای همه ما پیش اومده که وسط یک جمع نشستیم ولی مجبوریم که سکوت کنیم. چرا باید سکوت کنیم؟ چون که ناخودآگاه دهن ما بوی بد میده. برای شما این تجربه تلخ تا حالا رخ داده؟ شایع ترین دلیل بدبو شدن دهن رعایت نکردن بهداشت دهان و دندانه. جالبه بدونین که بعد از پوسیدگی دندون و بیماری‌های مربوط به لثه، سومین دلیلی که آدم‌ها رو به مطب‌های دندون پزشکی میکشونه فرار از بوی بد دهنه. علت بوی بد دهان چیه؟ چرا بعضیا تنفسشون بوی بد میده؟ لابلای دندونامون، روی زبونمون، کناره های لثمون و خلاصه تو کل فضای دهن هر کدوم از ما صدها باکتری زندگی میکنه که کارشون تجزیه کردن پس مونده غذاست. اون بوی بدی هست که گاه و بیگاه مشاممون رو نوازش میکنه. دستاورد فعالیت همین باکتری است. البته این فقط یکی از دلایل بوی بد دهنه. وقتی صحبت از بوی بد دهن میشه ذهن همه اول میره سراغ دهن، ولی درسته که رعایت نکردن بهداشت دهان و دندان خیلی در تنفس ما و در بدی بوی دهن ما تاثیر داره، ولی عوامل متعدد دیگه‌ای هم تاثیرگذار هستند. شایع ترین دلیل بدبو شدن دهن رعایت نکردن بهداشت دهان و دندانه. جالبه بدونین که بعد از پوسیدگی دندون و بیماری‌های مربوط به لثه، سومین دلیلی که آدم‌ها رو به مطب‌های دندون پزشکی میکشونه فرار از بوی بد دهنه. دندون پزشک‌ها معتقدن که باکتری‌هایی که توی دهن زندگی میکنن با تجزیه کردن ذره‌های باقی مونده غذا ترکیبات بدبویی مثل گوگرد تولید میکنن که خیلی ساده میشه جلوش رو گرفت. درسته که بوی بد دهان غیر قابل تحمله و اعتماد به نفس آدم رو پایین میاره، ولی هراسان نشوید. مشکلی نیست که آسان نشود. کافیه حتما از نخ دندون استفاده کنیم و به طور منظم مسواک بزنیم. نه فقط دندونا بلکه حتی روی سطح زبونمون. یه کار دیگه ای که خیلی مهمه اینه که با نوشیدن آب کافی نذاریم دهنمون خشک بشه، چون خشکی دهن به بدبو شدنش کمک میکنه. اینه که اول صبح که دهن خشکه و هنوز هیچ بزاقی ترشح نشده بیشتر بو میده. هیچ میدونستین بسته به این که در روز ما چی میخوریم، چی مصرف میکنیم، بوی دهانمون تغییر میکنه؟ به نظرم واضح گفتم. سیر، پیاز، قهوه و الکل خوردنیایی هستن که دهن رو بدبو میکنن. البته قهوه و الکل به طور موقت نفس رو بدبو میکنن، ولی سبزیجاتی مثل پیاز و سیر موادی دارن که از طریق جریان خون به ریه ها منتقل میشه و وقتی ما نفس میکشیم باقی مونده این مواد با بازدم ما توی هوا پراکنده میشه و اون بوی نامطبوع رو به مشام دور و بریا میرسونه. میدونی آزار دهنده تر از بوی بد دهن چیه؟ اینه که آدم خودش ندونه دهنش بو میده و دیگران بخوان بهش گوشزد کنن، ولی قبل از اینکه دیگران بخوان بهت گوشزد کنن یک راه حل آسون داره. مچ دستت رو خودت زبون میزنی، چند ثانیه میذاری که خشک بشه، بعد از اون رو بو میکنی. یکی از چیزهایی که نفس رو بدبو میکنه دود کردنهای همچون توتون و تنباکوه که در واقع با یک تیر چند تا نشون میزنه. بوی بدش به کنار، لثه رو داغون میکنه که خودش یه دلیل عمده بدبو شدن دهنه. بزاق رو خشک میکنه که علت دیگه بدبو شدن دهنه. هنوز هم هست. حرارت داخل دهن رو بالا میبره و اینجوری یه محیط عالی برای پرورش باکتری ها ایجاد میکنه. به نظرم تو حوزه بوی بد دهن همینا براش کافی باشه. حالا بریم سراغ عامل بعدی بدبو شدن دهن. گرچه اصلی ترین علت بدبو شدن دهن رعایت نکردن بهداشت دهن و دندونه، ولی بعضی از داروها هم میتونن نفس آدم رو بدبو کنن. برای شما هم پیش اومده؟ چرا بعضی داروها تنفس رو بدبو میکنن؟
به یک علت ساده که قبلا هم بهش اشاره شد، چون بزاق دهان رو خشک میکنن. البته بعضی از داروها هم هستن که بعد از تجزیه شدن توی بدن بوی بدی به تنفس ما میدن، درست همون کاری که پیاز و سیر میکنن. به طور مثال بعضی از آرام بخش ها و داروهای قلبی، اونایی که از دوزهای بالای مکمل های ویتامینی استفاده میکنن هم با این مشکل بدبوی دهان روبرو هستن. عوامل متعدد دیگه‌ای هم در به وجود اومدن این عارضه مهم هستند. مشکلات معده به راحتی میتونن باعث بدبویی تنفس بشن. مثلا وقتی که به خاطر مشکلات معده اسید بیشتری ترشح میشه، همین اسید میتونه بوی ترشیدگی ایجاد کنه. همینطور عفونت معده و به طور کلی هر نوع میکروبی که توی معده اونو دچار مشکل میکنه میتونه تنفس رو بدبو کنه. به عنوان مثال باکتری که باعث زخم معده میشه بوی نامطبوع سولفوریک رو منتشر میکنه. جالب اینه که حتی اعتقادات مذهبی هم میتونن روی بوی بد دهان به طور غیر مستقیم تأثیر بذارن. تقریباً پیروان همه ادیان توی روزهای از سال رژیم‌های کم کربوهیدراتی رو تجربه میکنن. اصطلاحاً بهش روزه‌داری یا فاستینگ گفته میشه که به راحتی میتونه تنفس رو بدبو کنه. چرا؟ علتش اینه که وقتی مصرف کربوهیدرات کم میشه، بدن یک ماده شیمیایی آزاد میکنه به اسم کیتون که مسئولیت قسمتی از بوی بد دهان به گردن اونه. امیدوارم شما همراهان کانال تنتنانی جز اون 30% که اول برنامه گفتم نباشین، ولی اگه هستین و علتش رو نمیدونین حتما به یک پزشک متخصص مراجعه کنید، چون که تشخیص به موقع پزشک بهترین راه درمانه. خوشحال شدم که تا اینجای برنامه با ما همراه بودین. دوستتون دارم و تا درودی دیگر، بدرود. از همراهی همه شما مهربونا سپاسگزارم. لطفاً با سابسکرایب کردن کانال تنتنانی ویدیوهای دیگه ما رو هم ببینید و اگه برنامه ما رو پسندیدید لایک یادتون نره. دوستتون دارم.